در دهه ارتوچ شهر پنجکنت ولایت سوق در سالهای 50 قرن گذشته صدای دلانگیز قناعت خالمیرزایف صدا می‌داد و محفل‌های فرهنگی به اشتراک او نمی‌گذاشت. اهل دهه همه مفتون و شیدای این آهنگ و ترانه‌ها بودند. همین طریق این صدا و نوا جایگاه خود را دریافت و در عائله چندین نفران همچون میراث قبولش کردند. قناعت خالمیرزایف و محسومه امینова 8 فرزند داشتند و از میان آنها پسران یک ذوق سرودخوانی پیدا کردند. عنایت قناعتوف همیشه دنبال پدر بود و سعی میکرد که سرود سراید و در محفل‌ها با پدر همباز باشد. همین طریق 5 پسر این پیشه را همچون میراث پذیرفتند و محیط عائلوی را پر از بزم و طرب کردند. پدری من شادروان خالمیرزایف قناعت خودشان اهل سند بودند و اون کس خودشان تنبور نوازی ماهر بودن و یگان معرکای توی دیه به اون کس نمیگذاشتن. البته این ارثیت از پدری من و اکوی کلانیم که اکوی عنایت هستن همه خیلی مفتونی سند بودن که حتی خودشون از چوب رباب می ساختن و وقتی که اون کس خدمتی حربی رفتن من هنوز تولد نبودم. اون کس دور این کس به 3 ساله بود حتما همراهشون ربابشون بود. شاهدانی واقع نقل میکنن که وقتی که آمدن از همون دیه اون وقتا خیلی رای ماشین گذاره و کم بود از همون وقتی که از ماشین میفرن با همون ربابشون یعنی نغمه کنان شعر خونده تا خانه میدران. خوشبختانه در همون عرفه سال 69 من تولد شده بودم. وقتی که مکتب تمام کردم اومدم به دانشگاه طبی. پدرم راضی نبودن. من را گفتن اگر بچم تو همجری من ناز پسند میرم. یعنی که به من میگیم که حتی فاتحه که من به اونجا قبول میشم ندادن. از مندت گشتم رفتم. با گذشت وقت پسران در کالج و دانشکده‌های موسیقی تحصیل علم نمودند و در این جاده پخته و سفته گشتند. از میان آنها علیشیر قناعتزاده بیشتر ذوق و شوق به کسب پدر داشت. در اول او برای انتخاب کسب حجت‌هایش را به دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان سپرید ولی ناامید از شهر به دیه برگشت چون که در آن دوره‌ها به این دانشگاه با نفوذ داخل شدن کاری مشکل بود. سال 1986 او را به خدمت حربی دعوت کردند و علیشیر در شرق دور ادای خدمت نمود و با سری بلند به وطن برگشت. از همونجا نیت داشتم که اگر پدرم من یک دنگویند که بیا بچیم این سویت سند رو من حتما راضی میشم. خوشبختانه همراه پدرم آمدیم. حتی اون وقتا رسم میگیرید بعدی 5-6 روز تیار میشه. من با همون صورتهای دوری خدمتم آمدم به دانشگاه هنرهای زیبا. خاطرم هست که 75 نفر قبول شدیم. از همه آخران استودنتی که بودم من و خوشبختانه خیلی 35 نفر تمام کردیم و خوشبختانه با دیپلم سرخ دانشگاه هنرهای زیبا را تمام کردم. با پیشنهاد پدر علیشیر قناعتزاده سال 1989 حجت‌هایش را به دانشگاه دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان به نام میرزا ترسونزاده سپارید و نام دانشجو را صاحب گردید. همین طریق از استادان صنعت نازکی‌های موسیقی را آموخت. اونجا استادان خیلی بزرگ بودن. ریکتور ما تمره عبدالشکورова بودن و عبدالرحمن حسینوف که یکی از معلمایی که ما به سپیس درس اختصاص درس میدادن همون کس باعث شد که من اولین سردام از دوری دانشجویی در رادیو ثبت کنیم. شادروان زبیدوف ابوبکر استادم بودن و حبیبوف استادم هستن، یاروف و چندین هم از استادانی که با من درس دادن خوشبختانه استادای خیلی پرقوتی پردانش بودند که البته من از آنها بهره گرفتم، از آنها آموختم و شکر تا به این روز آمده رسیدم.
هنگامی که این پیشه را انتخاب کرد در میراثش صادق ماند و در جاده صنعت قدم‌های استوار گذاشت. با کمک استادان سرودهای تازه به تازه را ایجاد نمود. او از ایام جوانی تلاش میکرد که سرودهای بلند مضمون را انتخاب کند تا راغبانش دلباخته صنعت و استعداد و آهنگ و ترانه‌های او گردند. کارش در فیلارمونی دولتی تاجیکستان به نام اکاشریف جورایف خوبتر و بهتر گردید و هنرش پرواز بلند کرد. هرچند که بستن برو راهی گذرم. استاد زفان رازیم اصلا از خاطرم نمیرود. وقتی که اولین بابایف بودن در اون محیط، وقتی که نزدشان میدارم میکنم بچم همین دانسته باشید که وقتی که مورچه در سایه میرود موافق خودش سایه دارد. هیچگاه گمان نکنید که نزد هنرمندای کلام به برآمد میکنید شما هیچی نیستید. سبک خود چیزی خدا با سری بلند خوانید که هر یک کس به خودش مخلص پیدا میکند، هر یک آوازخوان به خودش شنوندی خاصی دارند. من و علیشیر خانوارزاده در یک وقت روی صحنه هنر آمدیم. از همون وقت معلوم بود که علیشیر خیلی هنرمندی سرتکاپو هستند، دویم در کافتکاو هستند و برتری علیشیر خانوارزاده از دیگر همسال و همسنای خودشان همین است که هم از جهت آماده ساختن آهنگ موسیقی، هم از جهت انتخاب متن خیلی اهمیت میتین و موفق نیز هستند. همچون هنرمند خوب، همچون آهنگساز خوب، همچون آوازخوان خوب بودن علیشیر خانوارزاده رو علاقه استادان بارها تعریف تفسیر کرده هستند و این روزها ما با علیشیر خانوارزاده در انسامبل ترانه و رقص طول 5 سال است که این کس راهبر هستند، یک جای کار میکنیم، فعالیت میکنیم. سالی که من به پایتخت کشور آمدم و فعالیت خویش رو در دوشنبه شهر آغاز کردم، اولین برنامه کنسرتی هنرمندی که من در کاخ باربد تشریف کردم و باری اول تماشا کردم کنسرتی علیشیر خانوارزاده بود. با یک هنری والا روی صحنه آمد و تقریبا 2 ساعت برنامه ریزی کرد. از همان روز من آرزو کردم که من هم باید مثل همین هنرمند صاحب استعداد شوم، من هم در چنین تالارهای بزرگ برنامه کنسرتی داشته باشم. در اشعار علیشیر جان من دیدم که در اونجا چندین سرودها به دیگر زبانها هست، به زبانهای روسی و قزاقی و هندگی و به چندین زبانها باور کنید علیشیر در اشعار خود سرودها دارد. برای ما این آسان می شود، چون که اگر در یک یگان چاره‌بینی هایی که مثلا با دیگر زبانها اگر برای ما لازم شد، حتما به علیشیر ما مراجعت میکنیم و او استادی رسیده است و در سراسر کشور همچه یک هنرمند علیشیر را میشناسند، حرمت میکنند و باعث خرسندی است که امروز ما در یکی از گروه هایی که مثلا در فیلارمونی فعالیت میکند علیشیر جان رو در اونجا راهبر میبینیم و اگر در همه گروه های هنری مثلا همین خیلی شخصانی مثلا سیر طلب و یک با تمامی همون نازیکایی همون گروه نظارت میکردگی بسیار باشند، من باور دارم که در کجایی که نباشد اون گروه ها پیشرفته میشوند. ای برادر این آن پیدا مکن، خوب دیدن شرط انسان بودن است. این سراینده خوش‌الهام و صاحب ذوق همیشه پی سرودهای تازه به تازه است و تلاش میکند که برای شنونده و بیننده‌اش سرودهای دلنشین را پیشنهاد کند. از استادا درس آموختم، روش آموختم، سرود آموختم، آهنگ آموختم. این بود محیط اولی که من در فیلارمونی دولتی تاجیکستان کار کردم. اشعار آن کسان کم نیست، سرودهای نهایت زیاد دارد، نسبت به خود بسیار کار میکند. علیشیر جان بسیار کوشش کرده است که هر یک هنرمندی که در این انسامبل هستند اشعار آنها زیادتر باشد، در کلباری مثلا فعالیت ایجادیشون چندین سرودها باشد
و هر باره که مثلا در موضوعهای وطنداری و وطن و مادر و دیگر بهار و دیگر موضوعها با من اگر مثلا سرودها در کار شد، حتما علیشیر رو دعوت میکنم و او چیزای خوب با من پیشنهاد میکنه. خیر با از دیگر انسامبل ها میگیریم، لیکن از انسامبل اینها حتما یگان سرود یا که در اجرای مثلا خودی علیشیر یا که در اجرای مثلا با گلپری عارف‌آوا مثلا هست دارن که دویتوی خوب دارن، از اونجا استفاده میکنیم. یکی از هنرمندانی هستند که صاحب مکتب هستند، سبک خاصه خودشون رو دارن. یعنی که اگر 10 نفر بیسرایت، من میتوانم با باوری کامل بگویم که کدامش علیشیر است. آوازی بسیار زیبا دارند، آوازی دلنشین دارند، دلچسب دارند که فرق میکند از دیگران و هم ایجادشون، هم سبک سراییدنشون، هم عموما خلق و اطوارشون همچون مردی هنر، همچون انسانی کامل برای من بسیار نزدیک است و همه وقت میخواهم که با ایشون کار کرده باشم در همه برنامه هایی که در فیلارمونی برگزار میگردد. عموما در سطح جمهوری هست، میخواهم که قناعت‌زاده اشتراک کرده باشد. اگر من گویم که با صنعت و با کارهایم راضیم، این نادرست میشه. صنعتکار تا وقتی که هست باید ایجاد کند، کار کند، یگان وقت باید از خودش فکر میکنم قناعتمند نباشد که چونکه صنعت یک بار بیکنار است. شاید یکی از قطرهای خردترینش ما باشیم که سطح کنیم. اگر شنونده دارم و اگر یک از سراغ میکند و مرا پیدا میکند، شعری من گوش میکند، من خوشبختیم در همین است که اگر توانستم که محیط یک کس رو، روحی یک کس رو با سرودم بلند برشم. یعنی که سرودی من بیانگری راز دلی همون شنونده است. نور شب چراغی ای رهنمای ملت، رهجوی بخت خلقی ای رهکشای ملت. علیشیر قناعت‌زاده هنگامی که صاحب کسب گردید کوشش کرد که به نوقدمان راه صنعت کمک خود را رساند و چهره های نو را روی صحنه آورد. امروز او مکتب مخصوص خود را دارد که شاگردانش به صدا و سرودهایش پیروی می کنند. شاگردای خیلی زیاد تربیت کردم، کرده ایستادم. هست شاگردایی که خودم آوردم به دانشگاه قبول کردم و امروز نزد خودم میخوانند، ایجاد میکنند، از پی ایجادی خود هستند. و با شاگردان خود من یک چیز را گفتگی هستم که باید که ایجادکار باید خودش باشد. علیشیر قناعت‌زاده بسیار یک آوازخوان خوب، نوازنده خوب هم هستند که اولین سرود شش مقام تکیه کردگی هم گویم خطا نمیکنیم به من آموختن. این تا عمر بود در حوثی روی تو باشم که من از علیشیر آموختم. اون کس بسیار چیزها رو به من آموزاندن و تا حالا آهنگ های مرا ایجاد میکنن. متن سرودها رو انتخاب کرده به من متن های بلند مضمون می آموزانند و بسیار در کار خود یک هنرمندی موفق هم هستند، یک نوازنده موفق هم هستند. از خردی میخواستم که آوازخوان شوم و بسیار سرودهای استاد علیشیر قناعت‌زاده را گوش میکردم. به نهایت مخلص استاد بودم و به دوشنبه آمدم به پیش استاد مرا به نزد خود قبول کردند همچون شاگرد و مرا پس از ختم مکتب به دانشکده فرهنگ و صنعت تاجیکستان داخل کردند و من دانشگاه را ختم کردم. بعداً به فیلارمونیا به زیر راهبری استاد کار و فعالیت کرده ایستادم، کار در آمدم و کار کرده ایستادم. هر کجای می رفتم از استاد مصلحت می گرفتم. هر سرودی که می کردم از نظر استاد می گذراندم. بار نخست که در استودیوی ثبت آواز سرود ضبط کردم و یکی از استادان به من گفتن که تو
شبیه به علیشیر قناعت‌زاده مانند و آواز من هم بسیار مانند میکردند که به قناعت‌زاده. من پیرو استاد هستم. من در خردی سرودای استاد گوش میکردم، در دلم جا بود و من خود که طول 6 سال است در انسامبل ترانه و رقص کار و فعالیت میکنم. استاد علیشیر قناعت‌زاده رهبر انسامبل که هستم به ما جوانان در انتخاب متن، در انتخاب آهنگ خیلی مصلحت بزرگ میتیم. ما با مصلحت‌های استاد علیشیر قناعت‌زاده هر یک سروده که انتخاب میکنیم با مصلحت استاد است. استاد بسیار بزرگ هستند، بسیار حلیم هستند، بسیار رهبر غمخوار هستند. هر یک هنرمند قدر میکنند، مصلحت خوب میتین. هر یک هنرمندی که هنرمند اصیل است به یک چشم میبینند استاد. نشستی آرام شهدی لبات گردم من به نفس بدونت ای جانی من به جانت. 17 اپریل سال 1985 در اویله دولت مراد عارفوف و عدالت سفر و دختر به دنیا آمد که به او نام نهادند گلپری. کسی امیدوار نبود که این گل دختره قدم به قدم صاحب استعداد می‌گردد و یک زمان می‌رسد که او نیز روی صحنه تشنگان صنعت را شاداب می‌سازد. این حیات زندان است برای قلبی من. با غیر از آوازخوانی خوب بودن و زیبا بودن و زیبا سراییدن، عجیبش همین که شخصی سیر غیرت هستند. عموما زن مادر که هستند با همه تشویش‌های روزگار، با همه کاری زیادی که قریب که همه زنها بر دوش دارند، به همین چیز نگاه نکرده ایجادیاتشون پرثمر است. یعنی که سیر غیرت هستند و همه وقت در جستجو، در ایجاد، در پی سرودی نو ایجاد کردن و نقش خود را در هر یک برنامه گذاشتن هستند. با یه وقت دیگه لباسای پدرم پوشیده یک صحنه‌چه بازی کردم. صنفی 9 بودم در مکتب و همتا چند تا اعضای ژوری از دیگر مکتب آمدگی بودن. چهارباغ участковой کار میکردن. دیرکتوری همون مکتب چهارباغ همونجا بود. بعد از لباسای من شناخته است که این که از دختری عارفوف که به دیرکتوری خود گفتن که ها این که از دخترم. بعد این بسیار استعدادی بلند داشته. من اولی عارفوف میفهمونم که استعداد این دخترشونه نشکنن. مونن که این کس صنعتکار شونو برای صنعت روم. بری تو میروم ای به وفا دل پرزی درد و سوز. برای تکمیل پیشه انتخاب کردهش او تلاش کرد که به دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان داخل شود و دانش موسیقیش را مکمل گرداند. امروز خوشبخت از آن است که زندگی آسوده دارد و همیشه صبح و شامش با آهنگ و ترانه آغاز می‌گردد. هدیه مکن بهری من از گنج چین لحظه آیو ببری من نشین. هدیه مکن بهری من از گنج چین لحظه آیو ببری من نشین. مهر بیورزو بدل میتواند با کلاسیک خواند، میتواند خلقی خواند، میتواند استراده خواند. خوشبختانه از سیروش با خبر است. بعداً پدرم آگاه شدن و به من از من پرسیدن که دخترم تو روی صنعت راهی آسان نیست. مثلا ما میدونیم، ما میبینیم بسیارتر برای زنها مشکل روی صنعت. تو برای من گوی که از عهده همین کار میبری یا نه؟ من که بسیار ذوقم بسیار بود، من وعده دادم که من از عهدهش میبرایم. من باید که صنعتکار شوم. و من یک دعای نیک دادن و پدرم گفتند خیر بچم نه که در نیمه راه نپرتوی. من پیش استاد من خاصیت ظرفشانی آوردم و اون کس به من مصلحت دادن که تا دانشگاه داخل شدن باید که به فیلارمونیا بیایی. ما اونجا کار میکنم، اونجا استادان زیاد هستن، هنرمندانی معروف هستن که از آنها تا دانشگاه داخل شدن یک چیز می آموزی. بعدا من فیلارمونیا آمدم، اونجا بسیار استادا بودن. استاد اولین من خاصیت ظرفشانی، استاد عبدالمجید بردی و خوبیل جان ظریفوف، افضل شادی، افای ارزگل بودن و علیشیر قناعت‌زاده بودن که من از اینها بسیار چیز آموختم. 50 سرود براش آماده کردم که خیلی خوب میخواند و سال
8 بود یا که 10 بفکرم در مسکو امروی گلپری وقت سال نوروز عمومی جهانی گشت که ما خیلی جای نمایانه اشغال کردیم و از دست سابق شهردار شهر مسکو وشکو سپاسنامه گرفتیم. گلپری با علیشیر همیشه کوشش میکنند که سرودهای بلند مضمون را ایجاد کنند. در خزینه خود سرودهای وطندوستی و خویشتنشناسی را نیز بیشتر دارند. از جانب این دو سراینده محبوب دویت ها نیز روی کار آمده است. نسبت به یک کسرایی اگر نظر افکنید همسرایی کمتر است. برای آن که بسیار دشوار است شخصی باشد که با آوازی تو هم آواز شده تواند، یعنی که همون دیاپازون میگویند در زبان موسیقی دیاپازونش راست آید درست آید. و در مورد دویت خوانی بسیار آوازشون به هم چسبیده است که آوازشون یعنی هنگام دویت خواندنشون صدایشون، من صدایشون رو در نظر دارم که یکدیگرش رو پر میکنند. فقط قسمتی زنانه رو گلپری و قسمتی مردانه رو علیشیر نه، یعنی که یک سرود رو هرچند هر کس جای خودش رو میسراید اما در مجموع همون همصدایی، همون یک جای بودن، همون یک جای خوب درک کردن سرود، اشاره ها در وقت اجرا کردن در صحنه، از همه جهت توأم هست. این بسیار چیزی کم بین است، این بسیار چیز کم به نظر می رسد، اما در این مورد هم خیلی به هم راست آمده است. علیشیر قناعت‌زاده صاحب 7 فرزند است. وارث، فروغ، شکرانه، شفا، محسومه، رامیش و نوشین. از میان فرزندان تنها رامیش میراث پدر و مادر خود را انتخاب کرده است. امروز با آنها روی صحنه سرود می‌سراید و تلاش می‌ورزد که به میراث بابا و عمک‌ها و پدر و مادر خود ارج گذارد. فرزندانم همش از موسیقی باخبرن. راست گپ من 2 پسر دارم و 5 دختر. وقتی که به همشون به بچه‌ام میگم باور میکنید همین بچه خورده هم حاضر 32 میخوند. پسر کلانم کورس 5 دانشگاه طبی میخوند. وقتی که میگه راست میگه من همین عذابای شما میبینم. روزی میشه که ساعت 2-3 شب از استودیو میبینید یا که صنعتکار بودن مردم گمان میکنن که هم اسباب میگیرید میخونید تمام. صنعتکار بودن بسیار دشوار است. اختر عذابای میبینن میگن نه راست گپ ما دیگه کسب انتخاب میکنیم. مایلش من صنعتکار دوست میدارم اما من دیگه کسب انتخاب میکنم و خوردی خیلی یک آوازی قوی دارد، ذوق دارد، شوق دارد به سرود خواندن. میبیند ما چه در خانه سرود میخونیم، آهنگ میکوبیم، سرود میکوبیم، تیار میکنیم، جستجو داریم در خانه برای سرود نو، برای آهنگ نو. فکر میکند میگه او چه صنعتکار شدن نغزم. من اول راست گپ ذوق نداشت صنعتکاری ده. خیلی آوازی خوب دارد، آوازی талант دارد، گفتی استعدادی سرایدن دارد. با فکر من آستا من دیده من آموخته و مهرش ذوقش به صنعت بیشتر شده ایستاده است. من 1-2 سرود علیشیر به رباب نواختن خواند. علیشیر قناعت‌زاده امروز راهبر انسمبل ترانه و رقص فیلارمونی دولتی تاجیکستان به نام اکاشریف جورایف است. با هنرش، صنعتش، استعدادش و تربیت شاگردانش توانسته که سال 2002 عنوان علاچه فرهنگ را صاحب گردد و سال 2010 او را با مدال خدمت شایسته
قدردانی کردند. در کارهای ایجادی این میراثبران راه صنعت ما گروه ایجادی پرواز بلند را تمنا می‌کنیم. جهانی من